گل سلام. تاریخ زندگی که است بسیار زیاد دلچسب است. برای از ما از این خاطر زیاد دلچسب است چرا که موضوع از ما است، مطلب فیلد از ما است و زیادتر وقت از ما که است منیم زی خرج میشه. لیکن ما ایرا قد یقین گفته میتونم که منی زی او اسپکتی یا او حصه های ایولوشن است که باعث دلچسپی تمامی میتونه باشه. چرا که ما تازه از منی پندمیک بور شده دیگه همزی خاطر که است مموریا تازه یادداشت ها که است درباره زی وایرس که است تازه همزی خاطر که است ما که بگم در نظر از ما که است تمامی این گبره که است کیچ میتونه در آسانی که است میتونه بفهم. اگر دیاد منده باشه اول که است یک تایپ وایرس بود، از بعد که است ما گفتی ایندیان ویریانت شو بدر شد، از بعد ساوت افریکن ویریانت شو بدر شد. مطلب اول که است نام گفتی چاینیز وایرس نه، اوریجن چرا از چاینا شده، بس چاینا گفتی که است از امریکا که است شده. خب خلاصه اوریجن چی گفتم مطلب از هر کدام جای شده باشه، از بعد ما مختلف ویریانت شکستامات دیگه که است این هم دو خاطر تبدیل شده رایی تبدیل شده رایی بود تبدیل که است رایی شده بود. خب امی که است خود چی یک چیز را که است نشان بده او که است طاقت ارتقا یا طاقت ایولوشن را که است نشان بده. وایرس یکو تر ارگانیزم ما بگم بعض مردم هم گئی که است ارگانیزم نیه، یعنی منیزی که است بعضی ایر میگه که است زنده دم زنده جان است امی تر که ما میگه ارتقا کرد چیزا کرد. بس بعضی ها چر که خود چی که است دیپند خود چی که است ذره یکودن هوست داره، ذره یکودن میزبان ارگانیزم داره که جان زور کسته یا خلیه زور کسته یا سلولای زور کسته استعمال کنه برای ریپرودکشن خو، یعنی برای تکثیر نسل خو کسته. از او خاطر کسته موقعی که این کسته از دیگر جانداران که مختلف است دیگه خود نزدیک است طاقت ایولوشن شونده، یعنی یک او تر ارگانیزمی که مایکروسکوپیک است تو قچیم خو کسته او رو نمینگرنی او رم که است او ذره سیلی دیگه ارگانیزم در برای که او تکثیر نسل خور کنه، یعنی نسل خور پیش ببره یا که است او سه دیگه او که است میتونه ارتقا کنه، یعنی پوری انسان را که است انسان ها که مگمو د پیکی ایولوشن است، یعنی انتلیجنس دیگه انتلیجنس است تمام بهترین پرودکت ایولوشن است. این ریزلت خو ما گفته نمیتونه خیر که است توالی که است در هر چیزی والد میشه این ریزلت که است غلط که بسته. البته مطلب یک از بهترین پرودکت ایولوشن که است دیگه شما تر سوچ کن که اموتر که وایرس که است مایکروسکوپیک ارگانیزم است یک تنه جاندار است، اموتر یک مایکروسکوپیک ارگانیزم دیگه که است باکتریا است. دیگه شما اندازه دین که همین درختار که شما میگنین ماهیار میگنین پرنده ها رو میگنین میمل انواع و اقسام شی میگنین انواع و اقسام ریپتایلز که است ما میگنین انسان ها که متونی یا پرایمیتس متونی خلاصه هر چیز که ارگانیزم ما میگنین چای که علف است، چای که مطلب جانور است، چای که منی خشکی، چای که منی هوا پر میزنه یا مطلب منی سمندر یا منی دریا و لیک و جیل و غیره است تمام شکست از باکتریا هایی کست ایوالو شده. دیگه شما اندازه دین که مطلب طاقت ارتقا که مطلب یک باکتریا کست اوور د ایرز کست او انسان وری ذهین ترین یک تنه جاندار چیزانه که او خود چی کست واپس مور امو باکتریا کست او د چینج کدو شروع میشه، امو وایرس رکست جنتیک انجینیرینگ شروع مونه بازو خود چی ارتقا را د دیست میگره چیزار کستم جانورار کسته جنتیک انجینیرینگ نه یا پلانتس کسته جنتیک انجینیرینگ شرکسته من، یعنی خود چی کسته کاری خلقت را کسته خود چی دادیست خو میگره و اونار کسته تبدیلی میره منیش کسته دیگه هم تو خاطر کسته خوب ما کافی اگر زیاد تزی باره بگی بورینگ میشه دیگه ما کسته بای دبلی اصل موضوع کسته این شما ما میخوایم یک حصه چیزاره کسته ارتقا یک آرتیکل کسته قد شما شیر کنم این از چند وجه کسته باعث دلچسپی از ماسته و همزو خاطر ما گفتم شاید کسته باعثی
یک موضوع باشه که شما کسته منیش کسته دلچسپی بگیرن یا بعضی از شما کسته میتونه برای اینکه کسته دلچسپی بگیرن. آیا شما کو وقت سوچ کردین که پیل شما شنده باشین دوباره میمت کسته ما کسته شاید اینجی ولی چیزا کسته توق کن سماینچ کسته کنه سرچ کنم میمت کسته بودن فوتوش کسته دیگه شما خبر هستن اصل میمت کسته امو چیزا رو مگه ولی میمت کسته مو که پیلای کتک کسته استماعی گوگل ایمیج کسته برای شما کسته سرچ کنم پیکچرز کسته شما منگرن دیگه ولی میمت کسته نارملی کسته در منی فول یخ علاقه کسته خاص طور پر منی نورت امریکا کسته قد سایبیریا کسته زیاد بده. آیا شما ایتا تصور میتونین که امی ولی میمت کسته امی چیزا کسته ارتقا کده باشه یعنی آبا و اجداد زی کسته در منی ایشیا کسته منی سنترال ایشیا کسته زندگی کده میتونیست یعنی چیزا کسته اینی نقشه که شما میگرنین اینی کسته یک دنه جیل رو کسته نشان بده منی ازی کسته تو خیلی کسته نقشه ایران بزینی کسته ترکی است ما از خاطر ازی چیزا منم چرکی مو زیادتر امی دو ملک کسته زیادتر فیمیلیر است وقتی که ما گفتی ایشیا وقتی ما گفتی ایران ترکی بز نارملی شما طرفش خبرن که عراق است بزینی کسته سیریه است جردن است بس کسته سعودی عربیه است خو خلاصه اینیم کسته دریای خزر کسته خلاصه یک زمان کسته دمی ایریه کسته قضیات دور نه کسته تقریبا گو 12 میلیون سال بعد را کسته مو کسته گپ شمیسنی ای ایریه کسته ای قطن کلان یک دنه جیل بده که ای جیل کسته جیلم مگه بازیا کسته رسیم مگه دیگه نشما اندازه دن که دریای خزر همی بلو ایریر کسته مو منیشی شامل میشه نام ازی کسته میگا لیک اینا میگا د انگریزی کلان رمگه لیک جیل رمگه یک کلانترین جیل کی در دنیا وجود داشته دیگه یعنی مطلب شما اینی سفید رک شما اینجا بینگرنین اینی کسته مدیترینین سی است دریای مدیترانه کسته از مدیترینین سی کده کسته کلانتر بده دیگه شما ایر اندازه دین که یک شاخصی کسته د غول یوروپ است د غول تقریبا سنتر یوروپ است و دیگه طرف شکسته د چیز است دیگه کناره شکسته د منی ایشیا یعنی شاخی بالنه شکسته د منی سنترال ایشیا کسته دیگه اندازه دین که مطلب چه قصد کسته فیلاو بده یعنی نه صرف کسته یک یعنی کوشش تو منی مدیترینین سی است دیگه نال اینی کسته ترکی کسته د منی موجوده دور کسته بله سری ترکی ای چیزا کسته ای دریا کسته یا ای سی کسته اور کسته مو بلیک سی یا دریای سیاه کسته مو سب مانچ کسته یک دنه نقشه جدید کسته شمار بدم اینی کسته ایران اینی کسپین سی یا دریای خزر دیگه اینی کسته بلیک سی اینی کسته ترکیه است اینی یک شما میگه ترکیه تو بلی سرچ کسته بلیک سی است و زونو سی ازوف کسته و دی خاص طور پر در نظر از ما کسته در زی تایم تمامی جغرافی زی ریر خبر است چرکی از وجه جنگ شما خبرن که رشیا و کرایمیا را گرفت بزیال کسته در ایسترن سایتی یوروپ کسته اینجی جنگ است دیگه اینی اودیسا ایریش کسته دیگه سرزو کسته اینا کسته اینا کوشش نه رشیا کوشش نه که ریر بگیره خلاصه ما نمیخواست بلی موضوع برم خالی دور شدم همین قد میخواستم بگم کی جغرافی را کسته زیادتر شما خبر هستن که یعنی ایران است یعنی ترکیه بلی سرش کسته بلیکسی واپس موری طرفی میف کسته و اینی ترکی کسته نه صرف کسته پوره بلیکسی را سیاف ازو بلیکسی را کسته میگره دیگه کسته مدیترینین یک سرشی دیگه سرش کسته دریای خزر کی در شمال ایران است دیگه اندازه دین که مطلب چه قصد کسته کلان لیک بوده که نه صرف بلیکسی را شامل شده دریای خزر شامل شده بلکه کسته منی مدیترینین هم کسته قد مدیترینین سی هم کسته کنیکت بوده امزو خاطر کسته ایره میگا لیک مگه به هر حال ما برای تاریخ نمورم که لیک چطور کسته وجود ما چر که ویدیو کسته لینکتیم شه باش کسته گو شاوی دیگه کسته لیکن این لیکی کلان کی بوده
این کسته دمنه تاریخ کسته چند دفعه شرنک کرده و پهلاو شده و زمین هر دفعه که این کسته که خشکی که میماده این کسته که شرنک کرده و زمین گرد برد از که خالی ایریا که منده و نا کسته ده گراسلند کسته تبدیل میشه، یعنی ده سبززار کسته تبدیل و زمون سبززار کسته جایی ازی است، یعنی که در اونج کسته نه صرف پیل ایوالو منه یعنی پیل ارتقا نه بلکه جراف زرافه کسته ارتقا منه و زمین ایریا کسته بوز گوسپو کسته منیزی کسته ارتقا نه، خاص طور پر از ویسترن ایران یعنی در مغرب ایران فاصل زنا کسته پیدا شده بزی لیک که کلو خشک میشه بزینال تو خیلی کسته در افریقا لینک کسته بس اینا که کلو خشک میشه بس اینا کسته نه صرف یعنی پیلا کسته قد جراف کسته اینا مایگریت نه در افریقا موره، یعنی اینا کسته در افریقا والو نشده، اینا کسته در سنترال ایشیا یعنی ایریا که منی یورپ و منی ایشیا هسته که کنیک نه لند ماسره ایرمو کسته سنترال ایشیا که آسیای مرکزی کسته. به هر حال ای کسته ای پیل و جراف کسته مایگریت نه در افریقا موره و زمون چی کسته اینا کسته یال کشمو سوانا افریقا نارملی که داکومنتری که مومین گرن از منی سوانا افریقا که منی جراف است گورخر است مطلب دایورسیتی زیاد دایورسیتی که مو دایورسیتی لایف را کسته یعنی میمل در که مو زیادتر مینگرنی او کسته در منی سوانا افریقا مینگرنه اینا کسته اوریجن که در اونجا نشته، اینا کسته اوریجن که بیسیکلی در گرد بردازی میگا لیک که در نامی پیرا تیتس لیک بوده کسته در اینج کسته شده و در اینج کسته چرکی ایری خشک شده امروز کسته مومین خبری که ایران یک ملک خشک ملک است دیگه کسته و این طرفی شمال ایران هم کسته یک ملک از این ملک ها کسته ولی سنترال ایشیا زیادتر ملک ها کسته خشک امروز کسته بغیری که مطلب سبزدار منده کم ده ایسی کازاکستان یک ایسیش مطلب کازاکستان هم زیادتر چیزش کسته خشک بوده و امروز کسته چیزه کسته منی گراسلند که زیادتر تا هنوز کسته سرسبز منده و کسته ایسترن یوروپ کسته موسلی منده همی که مو گبی پولند را کسته مو گبش میزنه یا گبی یوکرین را که موسلی گبش میزنه که سرش جنگ است و یک ریزن شم کسته بسکت فود ایریا است خاص طور پر یوکرین را کسته. به هر حال خلاصه کسته ای لیک که شرینک کنه نه صرف کسته اینجی گراسلند که بدرم شو والافا که بدرم شو اینجی کسته جراف اینجی ایوالو منه پیل کسته ایوالو منه بلکه در اینجی کسته مطلب دمنی سمندر کی شما دالفین میگرنین یا ویل میگرنین نه کافی کلان است اینجی مینیچر یعنی سمال سایزی چیزا کسته هم اینجی ایوالو منه سمال سایزی دولفین کسته سمال سایزی ویل سیل کسته مو که مو شیری دریایی که منم که مو تنه خلاو چیزا کسته که انت برود در فلیپرز هم که در فایش کسته دیگه اینا کسته اینجی ایوالو کرده بوده دیگه برای ازنا که میخوای انترستید باشه دیگه اینی جاندار است که دنامی چیزا کسته لیک مورس کسته یا the beast from لیک مورس کسته نام زیر کسته میله اینا کسته اینا ریزه ارگنیزم بودن لیکن ما کسته کم اوتش کلان کردم اینا مطلب آبا و اجدادی پیل بوده یکو ارگنیزمز بوده یا سورت میملز بوده که مطلب سیمای اکواتیک بوده یعنی یک سی لایف کسته منی سمندر منی آو سمندر بخشش باشه منی آو کسته منی چیزا کسته منی خشکی کسته تیرم کرده دیگه اینا کسته آبا و اجدادی چیزا پیل بوده. خب در نظر از ما کسته واپس کسته مایی دبلی چیزا که بیل که ما سمریش بگم جمع کنی که ویدیو کسته کلو دور درات نشنه خلاصه منیزی کسته که او پاینت که دیاد شم باشه که مطلب کلان لیک که دزی ایریا که مطلب ایریا که مو مطلب خشک ایریا امروز مونگی مطلب سنترال ایشیا مونگی یک زمان کسته کافی زبردست آب و هوا کسته داشته یعنی اینچ کسته موستلی گراسلند کسته بوده و منینزو گراسلند کسته بوز گوسپو جراف چیزا کسته پیل کسته اینچ کسته چیزا کده ایوالو شده و او تیم کسته اینا ایوالو شده تیم که خشک سالی ماده و لیک کسته شرنک کده و زمینایی که به جایش مندد اونا کسته دمنه
گراسلند که است کنورت شده بوده با سایزی وقتی که سایز لیک سایز جیل که است که شرنک ونه آوش البته سالتی بوده منیزی که است چیزا بوده نمکین آو بوده باز منیزی که است سیل بوده منیزی که است دالفین بوده منیزی ویل بوده البته اونا که است مینیچر سایز چرکی سایز لیک زمانی سمندر که است کٹتا یعنی یک دلچسپی ارتقاء یک دلچسپی سیشی است هر جایی که مطلب خوراک کم شه خاص طور پر منی ریزه جزایر یا منی ریزه لیک وقتی که او جایی که است ارگانیزم شکست هم ریزه است همین طور که است شاید باعث دلچسپیشون باشه امیر که است ما پیش ببرم حتی که انسکت هم که است او جایی انوایرمنت که دبلیش اکسیژن چی کم است ساینس ریزم वो एरिया की फुल ऑक्सीजन से कम है यानी मतलब شما कर एक लेक रबी के को स्ट्रेटिफाई باشه یعنی مختلف فرد داشته باشه بالای سیش فرض کو که اکسیژنیتد یعنی اکسیژن داره غول سیش که اکسیژن کم شه دی که اکسیژن فول کم شه همین طرح मतलब बॉडी और की मूवी करी मतलब वो जाए कि ऑक्सीजन लेवल फुल कम شه چیزا که است انسکتس که است سایز که است هم که است ریزم شه یعنی خوراک سایزی هیبیټیټ شکسته اکسیجن لیول اینی چیزا کسته تمام بله جسامتی ارگانیزمز کسته پر اثر انداز میشه اینی کسته اعجازی ارتقا است و همین خاطر کسته ما منیزی دلچسپی میرم دیگر ما که زیاد دوریزی بگم بزو کسته ویدیو کسته دور دراز بشه گورز مو کسته دوریزی گب دی که چرا مختلف ارگانیزمز کسته جانایش کسته شیب جانایش کسته د سیمیلر سایز بشه مختلف ارگانیزمز که هستن بزرگ کسته باشه که یک موضوع دیگه است که واقعا کسته دلچسپ است و در گوتی هم دیگه کسته کنیم امید منم که از منیزی ویدیو کسته شما یک کم جغرافی و کم اولوشن کسته یک وگو چیزش کسته کم منی معلوماتم اضافه شده باشه خب همین چی کسته ویدیو رو بند منی یک جهان تشکر شما کسته